ای دوست بیا باز به نوروز رسیدیم، نو قصه بپرداز به نوروز رسیدیم. در پرده گل باد نوا کرده پریشان، ای مرغ خوش آواز به نوروز رسیدیم. ای باغ گل افشان بغل باز مبارک، ما هم به دل باز به نوروز رسیدیم. نوروز عجم عید واقعا ملی و اجدادی به خاندانی هر یک تاجیک و تاجیکستانی است. همگان شکر میگویند که باز به نوروزی نو رسیدند و امید بران میکنند که تا به نوروزی دیگر شاد و مسرور باشند. به این مناسبت است که همگان در جشن بین المللی نوروز به تازه نمودن خانه های خود میپردازند. گل دختران و گل عروسان خاندان خانه براران نموده و همه کورپه و قالین های خانه را به بیرون میبرانند، آنها را افشانده و خانه را پاک میسازند تا جشن نوروز در خاندان پاک ایشان بیاید. تا نوروز بین الملل را با یک روحیه تازه، با خانه و دری تازه و با محل و شهر تازه و آباد و زیبا پیشواز بگیرند. دهاتی یوری یکی از دهات‌های کهن که حتی نامش به واژه آریایی ربط می‌گیرد، از قدیم زمان برغم همه مشکلات دور، حتی در زمان شوروی که تجلیل نوروز جایز دانسته نمی‌شد، با رنگ و جلوه خاصه با اشتراک خرد و بزرگ مهمانان زیاد تجلیل کرده می‌شد. ساکنان دهات تمام سال به عید سال نو ملی آمادگی میگیرند و 3 روز خرد و بزرگ به نوروزگاه ده میبرایند. بعد به استقلال رسیدن کشور در زمینه هدایت های پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در دهه یوری شهر پنجکند نوروز با شهامت بیشتر با رعایت همه سنت و آیین های قدیمی تجلیل کرده می شود. چطوری گفتیم هر یک کشور و منطقه نوروز رو طبق عنعنه‌های خاص و عملهای مخصوص خود جشن میگیرد. یکی از عنعنه‌های نیک نوروز این تازه و آزاده نمودن خانه و در خود بوده، پختن طعام‌های عنعنوی، آماده نمودن دسترخوان با گذاشتن 7 سین و 7 شین، شنونیدن درختان در فصل بهار، آماده نمودن سمنک، خواندن شعر و سرود نوروزی، آماده نمودن غذاهای طبیعی، مهمان نوازی و تقدیم تحفه ها در عرفه جشن نوروز، آرایش خانه با گلها، گوشتینگیری، بوزکشی، گذاشتن خیمه های نوروزی و غیره ها می باشد که جماعت دهاتی یوری همه این عرف و عنعنه ها را رعایت نموده جشن نوروز را با تنتنه تجلیل نمودند.
در روز نهایی تجلیل نوروز دهوتی یوری که امسال سنه 24 مارت در دامن صحرا با اشتراک هزاران نفر ساکنان و مهمانان برگزار شد، آنها را معاون رئیس حزب خلق دموکراتی تاجیکستان میرزا قاسم کریمزاده شادباش گفت و به عنعنه قدیمی تجلیل این عید ملی در دهه ارزش‌گذاری نمود. واقعاً امروز توجه و دستگیری های اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، رئیس معظم حزب خلق دموکراتی تاجیکستان محترم امام علی رحمان نسبت هر یکی ما و شما خیلی کلان است. محض همین باوری و دستگیری های پیشوای معظم ملتمان است که امروز ما در همه سمت فعال هستیم، موفق هستیم، کامیاب هستیم. تو فایل این باوری امروزه چاره‌بینی ما بخشیده به عید بین المللی نوروز برگزار گردیده ایستاده است. اجازت فرمایید از فرصت مناسبی که این لحظه برایم دست داده است استفاده میکنم یکایک شمایان عزیز را به این مناسبت از صمیم قلب از نام کمیته مرکزی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان صدقاً شادباش میگویم. دوستان عزیز، امروز ما در فضای صلح و ثبات و وحدت ملی یکی از جشن‌های کهن‌ترین و مقدس‌ترین اجدادی خود عید بین المللی نوروز را تجلیل می‌نماییم. نوروز این رمز احیای طبیعت، پاکیزگی، محبت و رکن مهم خودشناسی ملی می باشد. ما در ایام نوروز بین المللی را جشن گرفته ایستاده‌ایم که تاجیکستان محبوبمان در آستانه تجلیل یکی از جشن‌های عزیز و مقدس، جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال وطن عزیزمان قرار دارد. این رویدادهای بزرگ نوروز و استقلال رمزی احیا، آزادی، خودشناسی و آغاز مرحله نوی رشد و سازندگی تاجیکستان عزیزمان می باشد. با تشبث و تلاش های پیگیرانه اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، رئیس معظم حزب خلق دموکراتی تاجیکستان محترم امام علی رحمان نوروز مقام بین المللی را گرفت و امروز همچون جشن صلح و دوستی در جهان اعتراف گردیده است. این پدیده گوارا نشانه آبرو و نفوذ دولت صاحب استقلال ما می باشد. دوستان عزیز، در سیاست فرهنگ پرورانه پیشوای معظم ملت نوروز همچون وسیله پیوند نسل‌ها، تحکیم رابطه گذشته و امروزه و احیای عنعنه‌های زیبایی پرستی، انسان دوستی، دوست داشتن و رسیدن به قدر زندگی خوش و خرمانه است. ما دوستان عزیز در دوام 35 سال استقلال دولتی با سروری پیشوای معظم ملت و سرجمعی خلق عزیز کشور به نتیجه های نظررس نائل گردیدیم. دوستان عزیز، هر یکی ما و شما درست میدانیم این استقلالیت، وحدت، تینجی و آرامی
با ما و شمایان عزیز با آسانی به دست نآمده است. محض با زحمت، مهنت و تلاش های پیوسته پیشوای معظم ملتمان امروز ما در فضای صلح و آرامی زندگی میکنیم و عمر به سر میبریم، سازندگی میکنیم. دوستان عزیز، وقتی که ما تاریخ را ورق میزنیم، سالهای 90 را به خاطر می آوریم، چی واقعه های ننگاور به سر مردم تاجیک آمده بود. این را تاریخ هیچگاه فراموش نمی کند. جناب عالی در یکی از ملاقات های خود گفتند ما استقلال و آزادی را که نعمت بزرگترین و مقدسترین زندگی امان می باشد به یگان چیز و هرگز عوض نمی کنیم. همگان احساس کردیم که این سخنان پیشوای معظم ملت از مغز دل آن کس بیرون آمده. نباید فراموش ساخت که در محور ایدئولوژی منفعت های ملی ما تاجیکان چی استقلال دولت و آزادی خلق می ایستد. این دو ارزش گرانبها را ما باید که چون گوهرکی چشم حفظ کنیم. گرامی داریم، وطن را دوست داریم، ملت را دوست داریم، به قدر استقلالیت برسیم، شکرانه کنیم که در چنین وطن آباد و آزاد زندگی میکنیم. شکرانه کنیم که چنین سرور، چنین راهبر، چنین راهنما، چنین غمخور، چنین پیشوای معظم ملت داریم. تاجیکستان با پیشوای معظم ملت به پیش. باز یک بار دیگر هر یکی شمایان عزیز را به مناسبت عید بین المللی نوروز از صمیم قلب تبریک و مبارکباد می نمایم. به هر یکی شما خانوادگی، روزگاری پر از ناز و نعمت و تمام خوشی های زندگی را آرزو می کنم. بگذار تاجیکستان عزیز ما همیشه گل شکوفان باشد. بگذار در تاجیکستان عزیز ما صلح و صلاح همیشه پایدار باشد. هر روزتان نوروز باد، نوروزتان پیروز باد. سلامت و سربلند و موفق باشید. رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده ضمن تبریک ساکنان جماعت دهات با جشن نوروز از تشبث صاحبکاران و ساکنان با همت دهاتی یاری که برای آبادی آن بنیاد انشاءات گوناگون فعالانه سهم می‌گذارند یادآوری کرد. مهمانان از رسته‌های ادانه ساکنان دیدن نموده به هنر دوزندگی و سوزنی‌دوزی، رقص بافی، طباخی بانوان بهای بلند دادند. به هنر گوشتگیری جوانان و نورسان باشد احسن خواندند. در حضور اشتراکچیان جشن نوروز به معاون رئیس شهر مراد شکرزاده و رئیس دهاتی یاری ابوریحان عبدالشهیدов نشان 30 سالگی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان و افتخارنامه کمیته اجرایی مرکزی حزب سپاریده شد.
دوستان فیروز وحش نشاط امروز ای دوستان فیروز وحش نشاط امروز گنج ملاحت آور ایدی سید نوروز گنج ملاحت آور ایدی سید نوروز این روز شادی انگیز گشت نصیب مایان این روز شادی انگیز گشت نصیب مایان ما سرفراز هستیم از این بهار دوران ما سرفراز هستیم از این بهار دوران ای دوستان فیروز وحش نشاط امروز ای دوستان فیروز وحش نشاط امروز گنج ملاحت آور ایدی سید نوروز گنج ملاحت آور ایدی سید نوروز ایدی سید نوروز فرخنده بهار آمد نوروز مبارک باد خندیده نگار آمد نوروز مبارک باد سرمای زمستان رفت با برف شب هجرا غلغلچه قطار آمد نوروز مبارک باد امروز جوان و پیر شادانه غزل خوانند دی رفت و بهار آمد نوروز مبارک باد نوروز مبارک باد نوروز مبارک باد با این دیار لاله آر ارمغان دسته دسته ارمغان رسته رسته درخت و بوته سبزه طبیعت از نزازه نامی بهار شنیده مثل عروس ناز کنان خوش آمدی بهار جان در تاریخ فرهنگ مردم ایرانی تبار هیچ یک عنعنه و رسم و آیین چون جشن خجستور و فرخنده نوروز عزیز و ارجمند و کهن‌تر نیست نوروز جشن فرارسی بهاری نازنی زنده شوی طبیعت آغاز کارهای کشاورزی و باغداری ایامی برابر شوی شب و روز در بهار می باشد نوروز نوبهار است گل در میان میخوان است غنچه دهان گشاده بلبل چه بیقرار است نوروز نوبهاران بر گلرخان مبارک این روز شاد و خندان بر کودکان مبارک نوروز نوبهاران چون نسیم گل آمد بر شاخ گل نشسته خوانش بلبل آمد نوروز نوبهاران بر گلرخان مبارک این روز شاد و خندان بر کودکان مبارک روز شب گشتم همه در دولتی خودم شتمم بهش کردم من پشتیچ میگردم من او رو بخت خود را بهر چی فدا کردم میخوام از نو خود شوم پیش مادر برگردم دیدم اشک پیشوایم بهر ملت میگرفت اما سلوت فهمیدم بزرگی او در چیست و خود دادم سرگردم بهر ملت میجنگم تاجیکم تاجیک زبان جانم بهرتون تاجیکستان با پیش تاجیکم با دولتم تاجیکم فردین دولتم من به دنیا آمدم تاجی سامان بر سرم قهرمان داره نشان از پیش با در برم نوروزتان
جاویدانی این وطن ما وطن داریم نامش تاجیکستانی عزیز السلام ای همگیاری مرزبان این وطن. من به مناسبت نوروز عجم که از نیاگان به ما باقی مانده است همه مهمان را خوش آمدید میگویم. همه این آبادی ها صلح و وحدت با دستگیری جناب عالی پیشوای معظم ملت امام علی رحمان می باشد. هر روزتان نوروز باد، هر روزتان فیروز باد. رحمت. آغاش پر از یاسمن خوش آمدی نوروز من آراسته باغ و چمن خوش آمدی نوروز من مهر جوانی میزنی اندر ضمیر قلب ها با اشوه ها به یک سخن خوش آمدی نوروز من امسال از هر ساله زیباتر و جذابتر گل پیرهن گل چهرهن خوش آمدی نوروز من خوش آمدی نوروز من. مفهوم کلمه نوروز از کلمه تاجیکی گرفته شده معنایش روز نو بوده. این احیای ارزش‌های طبیعت و بیدارشوی نباتات و حیوانات می باشد. این جشن از سالشماری شمسی یا که 21 مهر سالشماری میلادی جشن گرفته می شود. این جشن تاریخی بیش از 3000 ساله دارد که جشن تاجیکانی هم بنیاد می باشد. پروردگار سال تنجی و امانی بیاره، هر روزمون نوروز باشد. پروردگار دائم و سربلند باشین. رئیس حکومت همون دائم و تنج و امان و خوشی و خوشحالی باشد. پروردگار دنیا را سری و امری و امانی و قدی جوانان خونچه نشکند. آمین یا رب العالمین. سالهای نو بخاطر شد عمر دراز شد بنده های منرس که فراخته شما هم سر بلند کده عمرتان سر بلند کده رویتان خدا برای کار و کار چگمه همی سازیم یک خونوبا بابای بیبی قسم و رسمه موندگی یکن تو به نظر آوردن بابای گوسفند این برای گلیم چه می بافیدن گلی؟ بافی منه گلیم چه حضر زیمونی منه نوروز سون برای باشد رحمت دهان گشاده بلبل چه بیقرار است نوروز و نوبهاران و گلخان مبارک این روز شاد و خرم و کودکان مبارک نوروز و نوبهار است گل در میان خور است غنچه دهان گشاده آفرین خوش آمده فرزندین جان بخشی زمین را بین دی بگریزد و برخیزد نوروز مبارک باد از نام تمام زنان محله گلریز نوروزتان مبارک باد. جماعت دهه یاری خوش آمدید نوروزتان مبارک باد. نوروز شما مبارک. روز شد و لاله خوش رنگ برآمد بلبل
تماشایی دف و چنگ برآمد نمروز شد و لاله خوش رنگ برآمد بلبل به تماشایی دف و چنگ برآمد Rama. Rama. پیغام به گوش من اشای ازل آمد جمشید به ما گوید سودان بیار آتش جمشید به ما گوید سودان بیار آتش خورشیدی جهان را از برج حمل آمد خورشیدی جهان را از برج حمل آمد ای بنده رسیدی باز بر سالی نوی دیگر از خواب زمستان خیز ایامی عمل آمد ای بنده رسیدی باز بر سالی نوی دیگر از خواب زمستان خیز ایامی عمل آمد جمشید به ما گوید سودان بیار آتش خورشیدی جهان را از برج حمل آمد خورشیدی جهان را از برج حمل آمد از برج حمل آمد جهان پر از تبسم‌های نوروز شکوفان چهره زیبای نوروز غزلخوان دلداران اندر گلستان که ملک ما شده است مأوای نوروز نوروز و نوبهاران هم موسم گل آمد از کوه و دشت یاری آواز بلبل آمد ما مردم خوشبختیم مرغان خوشنوازیم از شوق و شادی ما اطراف به غلغل آمد نوروزتان پیروز باد خوش آمدید به دهه زیبا منظر یاری و به جمع ما مؤسسه تحصیلات میانی عمومی نامری رقم 9 نوروزتان پیروز باد هر روزتان نوروز باد خوش آمدید
برنامه جالب هنری صنعتکاران بخش فرهنگ شهری پنجکند و خانه فرهنگ دهوتی یوری به تنتنه‌های نوروزی حسن دیگر ضم نمود. مردم بهار آمد، بهار چچک گلی خوش رای خیمچک، گلی خوش رای خیمچک، با چچک از دور آمد، از پاچیکش خود آمد، آرتی تا ملهم کنم، رغندید کوی مخ کنم. وای چچک مهدی نمهدی پولی پوچک، وای چچک من بهارم، من بهارم، من بهاری فیض بارم. آمدم تا زنده گردانم طبیعت باز یک باری دیگر. آمدم تا عطر گل را در چمنها پخش گردانم. آمدم تا پرندگانی از دیار عزمی سفر کرده به وطن برگردند. آمدم تا محبتی انسانی را نسبت به آفریده های طبیعت دوچند گردانم. من هستم بختی دهقانی گرانی. چو آیم سر کند بر جفت رانی.
کشت و کاری دهقان با آمدن من ابتدا میگیرد. با آمدنم صحرا جامه سبز رنگ به بر می کند. تپه های به سر کلاهی سفید پوشیده برای پیشوازم سبز و معطر می شوند. من بهارم بوی باران می کنم. خاطرت را شادی باران می کنم. خنده ام را تحفه آوردم به تو. خانه ات را خنده باران می کنم. دهقان این ده خداست. او مالک زمین است و با زمین زنده است. از صبح تا شام او در صحراست. سحرگاهان از خانه می آید، آرام نگیرد. زمین را کشت می کند، دانه می پاشد، می درود، لیک باز با زمین است کشتگردان می کند آن را. چنانه که گفتند دهقان به سحرگاهان کز خانه بیاید، نه هیچ بیارامد و نه هیچ بیپاید. محض دهقان است که دانه می پاشد. محض دانه پاشیده او رضای انسان است و بقای انسان. و محض انسان است که می پرستد نان گندم، خوشه های دان گندم. ای یزدان پاک، ای خالق کون و مکان، شکری عنایت و مرحمت توست که ما باز با امید رزق آفرینت بر زمین مقدس دانه پاشیم تا حاصلمان فراوان، خانه مردم پرناز و نعمت گردد. شکری این خاک و آب، زمین پرفضل اجدادی میکنیم. الها آمین. وطن عزمان تاجکستان آباد و شکوفان، برکت زندگی ساکنانش دوچند و حاصل زمین های پرفیضمان فراوان گردد. آمین. زکی نوروزی یار یار یارانه، ششته شیها می دوزی یار یار یارانه، نسکر غلط کرده یار یار یارانه، میکنی و می دوزی یار یار یارانه، میکنی و می دوزی یار یار یارانه، یک روزکی نوروزی یار یار یارانه، ششته شیها می دوزی یار یار یارانه، نسکر غلط کرده یار یار یارانه، میکنی و می دوزی یار یار یارانه، میکنی و می دوزی یار یار یارانه. ویا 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 اولا اولا بنامد تا قیمه بر شمالت، یک بوز ندادی جوشم قیماقش فروشم. ویا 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 اولا اولا بنامد تا قیمه بر شمالت، یک بوز ندادی جوشم قیماقش فروشم. ویا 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 ویا
از زمین ما از خدا آسمان ما از خدا رزق دهنده اللهیمون داریم به خدا از زمین ما از خدا آسمان ما از خدا رزق دهنده اللهیمون داریم به خدا از آمد گردم از قد و قامت گردم تو جورهی من باشی از آمدن آد گردم از آمد گردم از قد و قامت گردم تو جورهی من باشی از آمدن آد گردم رفتم تگی دولانه دیدم مای تابانه کفتاشمی لرزاند اکاشمی خنداند رفتم تگی دولانه دیدم مای تابانه کفتاشمی لرزاند اکاشمی خنداند مرکنده منارش شرگوشش و تومالش اصول چی و یک زیمون اون نیشانه خمارش سمرکنده منارش شرگوشش و تومالش اصول چی و یک زیمون اون نیشانه خمارش تو جوره نغزی من پسته و چرمغزی من بادام هم تو مغز دارد جوریم هم تو ناف دارد تو جوره نغزی من پسته و چرمغزی من بادام هم تو مغز دارد جوریم هم تو ناف دارد شو حقیمش اوه مشو حقیمش اوه مشو حقیمش کش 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 دالا کش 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 دالا یو یو جهل یو یو جهل وای ها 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 وای ها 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 وای ها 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 وای ها ها وای ها ها وای ها مشو حقیمش وای ها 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 Oi! Ha ha ha! Oi! Ha ha ha! Oi! Ha ha ha! Ha ha ha! Ha ha ha! Oi! Ha ha ha! Oi! رودکی چند بگرفت و نواخت بادنداز کی سرود انداز
باد انداخت کی سرود شاه زیبا سیاه چشمان شاه کی جهان نیست جز فسانه و باد شاه زیبا سیاه چشمان شاه کی جهان نیست جز فسانه و باد زامن شادمان باید بود زامن شادمان باید بود و از گذشتن کرد باید یاد و از گذشتن کرد باید من و آن جلوه یاری من و آن مهروی خونشا باد و ابرازین جهانی خصوص باد بشارت شباد آباد باد بشارت شباد آباد جایی که گذرگاه دلی محزون است آنجا 2000 نیزه بالا خون است جایی که گذرگاه دلی محزون است آنجا 2000 نیزه بالا خون است لیلی صفتان زی حال ما بخبرند لیلی صفتان زی حال ما بخبرند بخبرند مجنون داند که حالی مجنون چون است مجنون داند که حالی مجنون چون است مجنون داند که حالی مجنون چون است
ای نوروز به ملکی سوق نژادان آمد ای بر خاکی سرزم و بر زرافشان آمد با فیض و سخای پیشوای میلاد نوروزی عجب به تاجیکستان آمد ای نوروزی عجب به تاجیکستان آمد فیضوزی های نوروز آبو جلای نوروز فیضوزی های نوروز آبو جلای نوروز روزی لطیف دارد در روزهای نوروز روزی لطیف دارد در روزهای نوروز نوروزتان مبارک هر روزتان مبارک نوروزتان مبارک هر روزتان مبارک نوروز و صدر همه گام احیا شد مشهور همه جشن و این دنیا شد هم تاریخی تاجیکان و هم شاهنامه چون توفه جاویدانی پیشوا شد چون توفه جاویدانی پیشوا شد فیضوزی های نوروز آبو جلای نوروز فیضوزی های نوروز آبو جلای نوروز روزی لطیف دارد در روزهای نوروز روزی لطیف دارد در روزهای نوروز نوروزتان مبارک هر روزتان مبارک نوروزتان مبارک هر روزتان مبارک امروزی عجب چوپکی صلح می آید با سبزه و خانه خود بدیل ها جایید تا دیگ همه جا فرق کند از نامتی بخشنده ای صلح و وحدتی دنیایی بخشنده ای صلح و وحدتی دنیایی فیضوزی های نوروز آبو جلای نوروز فیضوزی های نوروز آبو جلای نوروز روزی لطیف دارد در روزهای نوروز روزی لطیف دارد در روزهای نوروز نوروزتان مبارک هر روزتان مبارک نوروزتان مبارک هر روزتان مبارک گلی یکتای من روی تو باشد دلی پزمانی من
سوی تو باشد. با امید هزاران گل ببویم که شاید در میان بوی تو باشد. تو بهار مشک بیزی، تو بهار مشک بیزی، با بهاری تو بمیرم. تو زمین لاله خیزی، با هزاری تو بمیرم. با قلم روی جهانم، با قلم روی جهانم، زی تو خوبتر کسی نه. تو بهشتی عطر بیزی، با دیار تو بمیرم. تو بهشتی عطر بیزی، با دیار تو بمیرم. تو غزالی خوش خرامی، منو حلقه کمندم. تو چرازی من گریزی، با شکاری تو بمیرم. همه مردمی با اسمت با زیارتی من آید. تو ولی با من ستیزی، با فخاری تو بمیرم. تو ولی با من ستیزی، با فخاری تو بمیرم. فشاری صد فشارت، با فشاری دل چی حاجت. تو امیدی رست خیزی، با گذاری تو بمیرم. زی تعاملی عزیزه چو مفصلت مبره. تو عزیزی خوش تمیزی، با کناری تو تعاملی عزیزه چو مفضلت مپره. تو عزیزی خوش تمیزی، با کناری تو بمیرم. تو عزیزی خوش تمیزی، با کناری تو بمیرم. تو بهار مشک بیزی، تو بهار مشک بیزی، با بهاری تو بمیرم. تو زمین لاله خیزی، با هزار تو بمیرم. با قلم روی جهانم، با قلم روی جهانم، زی تو خوبتر کسی نیست. تو بهشتی عطر بیزی، با دیار تو بمیرم. تو بهشتی عطر بیزی، با دیار تو بمیرم. تو عزیز خوش تمیزی، با کنار تو بمیرم. Sumanak, sumanak.
مردمان عالم نوروزتان مبارک ای نسل آل سامان نوروزتان مبارک ای نسل آل سامان نوروزتان مبارک نوروزتان مبارک نوروزتان مبارک گلشن سبزنی خوش بیامد زی چشم آبی خوش بر جای آمد به گلشن سبزنی خوش بیامد زی چشم آبی خوش بر جای آمد برقصد لاله در کوه بی جای صدای بلبلان از هر سوی آمد برقصد لاله در کوه بی جای صدای بلبلان از هر سوی آمده عزیزا جشن نوروزت مبارک برابر شد شب و روزت مبارک برنگ نوبهار آمد خوش آمد گلی تازه قطار آمد خوش آمد به گوشی جانی ما از سبزه باد صدای افتخار آمد خوش آمد به گوشی جانی ما از سبزه باد صدای افتخار آمد خوش آمده عزیزا جشن نوروزت مبارک برابر شد شب و روزت مبارک عزیزا جشن نوروزت مبارک برابر شد شب و روزت مبارک نهالی دستی هر سه قطار است با نوروزی جوانی و جهانی چمن به خرمی عنبر نثار است با نوروزی جوانی و جهانی چمن به خرمی عنبر نثار است عزیزا جشن نوروزت مبارک برابر شد شب و روزت مبارک عزیزا جشن نوروزت مبارک برابر شد شب و روزت مبارک عزیزا جشن نوروزت مبارک برابر شد شب و روزت مبارک عزیزا جشن نوروزت مبارک برابر شد شب و روزت مبارک بیا قامتی بالا بیا شورشی دنیا بیا قامتی بالا بیا شورشی دنیا بیا گلشن زیبا بیا دوروی برنا بیا گلشن زیبا بیا دوروی برنا بیا سیر تماشا نظر سوی من کن از بری بالا عزیزم دیگر چاره ندارم عزیزم دیگر چاره ندارم عزیزم
پزمان شدم من یارم پزمان شدم من پزمان شدم من یارم پزمان شدم من بلبل می سراید گل گل زده دیده شیرین می سراید گل ناز گویدیده بر دشت و فراقش بلبل ناله می کرد از خانش بلبل گل خان خجالت از خانش بلبل گل خان خجالت پزمان شدم من یارم پزمان شدم من بلبل می سراید گل گل زده دیده شیرین می سراید گل ناز گویدیده بر دشت و فراقش بلبل ناله می کرد از خانش بلبل گل خان خجالت از خانش بلبل گل خان خجالت پزمان شدم من یارم پزمان شدم من پزمان شدم من یارم پزمان شدم من بهار رنگ و بویت را بینازم نوایی آبی جویت را بینازم نوایی آبی جویت را بینازم یارم بهار آمد نوی هزار آمد دهخان به دشت و صحرا بگیشت و دار برآمد دهخان به دشت و صحرا بگیشت و دار برآمد آن یاری دل ربایه تیری تیزدار آمد آن یاری دل ربایه تیری تیزدار آمد هر عاشقی وطن را گل در کنار آمد هر عاشقی وطن را گل در کنار آمد نوبتی گل رسیده نمزرینم نمیدم هر شاخی بدی مجنون یه سوی غمیدم هر شاخی بدی مجنون یه سوی غمیدم از خانه ها برایت از خانه ها برای دستی دعا کشایت دستی دعا کشای دستی دعا کشایت نوبتی گل رسیده نمزرینم نمیدم هر شاخی بدی مجنون یه سوی غمیدم هر شاخی بدی مجنون یه سوی غمیدم اندر ضمیر دلها اندر ضمیر دلها دانه گل بکاره دانه گل بکاره دانه گل بکاره نوبتی گل رسیده نمزرینم نمیدم هر شاخی بدی مجنون یه سوی غمیدم هر شاخی بدی مجنون گسوی خم خمیده دف زند گل دختران دف زند گل دختران کف زند شه پسران کف زند شه پسران رقص کند هموطنان رقص کند هموطنان روز شاگون بهار دف زند گل دختران شمسی خندان آمده کف زند شه پسران شمسی خندان
رقص کنید نوبهاران آمده رفتن گل دختران فیض باران آمده رفتن شهر پسران فیض باران آمده رقص کنید هموطنان گل دختران رفتن شهر پسران کف زنید هموطنان رقص کنید هموطنان نوروز رسید بهاری نو شد آقا آمد دلی عاشقم همه در پرواز آید به مشام نکتی گلهای بهار سرمست و غزل خوان همه بارازونیا ای یاری پری چهره نوروز مبارک باد ای ماهی شبی 14 نوروز مبارک باد ای یاری پری چهره نوروز مبارک باد ای ماهی شبی 14 نوروز مبارک باد هر روز تو باد نوروز بر صحنه برای امروز رقصیده و بالیده نوروز مبارک باد آمد دلی عاشقان همه در پرواز نوروز رسید بهاری نو شد آغاز آمد دلی عاشقان همه در پرواز آید به مشام نکتی گلهای بهار سرمست و غزل خوان همه باراز و نیاز آید به مشام نکتی گلهای بهار سرمست و غزل خوان همه باراز و نیازه موسمی مبارک باشد گلهای همه جهان قطارک باشد نوروز کی موسمی مبارک باشد گلهای همه جهان قطارک باشد نوروز جهانی به همه خورد و کلام رویم زی صمیمی دل مبارک باشد نوروز جهانی به همه خورد و کلام رویم زی صمیمی دل مبارک باشد شبی 14 نوروز مبارک باد ای یاری پری چهره نوروز مبارک باد ای ماهی شبی 14 نوروز مبارک باد ای ماهی شبی 14 نوروز مبارک باد ای یاری پری چهره نوروز مبارک باد
باغ و چمن شکوف صحرا شکوف تو یالو هم یاس من شکوف پیغامی بهار آمد و پیشی نگاهی من گویا کی سند و خاک و هوای وطن شکوف از خانش و از چهچهی مرغانی خوش صدا سی برگه برقص آمد و هم نسترن شکوف در روزکی نوروز خوشا بحر عاشقان خورشید و شو گل رخو گل پیرهن شکوف خورشید و شو گل رخو گل پیرهن شکوف عاشقان شیدا نوروزتان مبارک ای دلبران زیبا نوروزتان مبارک ای عاشقان شیدا نوروزتان مبارک ای دلبران زیبا نوروزتان مبارک سروران
بهارم نگذشته است و بیا حالا که خمارم نشکسته است و بیا حالا که به یادی روی خورشید و شب خورشیدی حیاتم ننشسته است و بیا خورشیدی حیاتم ننشسته است و بیا نوروز رسید یاری دیروزه من یک بار بیا برای دل سوزی من غمهای تو کهنه‌اند اما امروز خوشتر زی غمی تونست نوروزی من نوروز رسید یاری دیروزی من یک بار بیا برای دل سوزی من غمهای تو کهنه‌اند اما امروز خوشتر زی غمی تونست نوروزی من خوشتر زی غمی تونست نوروزی من حالا که بهارم نگذشته است و بیا حالا که خمارم نشکسته است و بیا حالا که به یادی روی خورشید و شب خورشیدی حیاتم ننشسته است و بیا خورشیدی حیاتم ننشسته است و بیا شبیه نابندان است لبهای عقیقی تی دندان است حیرت زده تعامل اجدادان گریان دلکش ولی لبش خندان است امشب چه شبیه نابندان است لبهای عقیقی تی دندان است حیرت زده تعامل اجدادان گریان دلکش ولی لبش خندان است حالا که بهارم نگذشته است و بیا حالا که خمارم نشکسته است و بیا حالا که به یادی روی خورشید و شب خورشیدی حیاتم ننشسته است و بیا خورشیدی حیاتم ننشسته است و بیا چشمان سیاحت بوسید از بوسگهی روی چماحت بوسید بعدی تو نخواهد از جهان روی لبه به روی لبی تو خاک خواهد بوسید آن لب چیزی چشمان سیاحت بوسید از بوسگهی روی چماحت بوسید بعدی تو نخواهد از جهان روی لبه به روی لبی تو خاک خواهد بوسید حالا که بهارم نگذشته است و بیا حالا که خمارم نشکسته است و بیا حالا که به یادی روی خورشید و شب خورشیدی حیاتم ننشسته است و بیا خورشیدی حیاتم ننشسته است و بیا سبک سرخی حولی دانه دانه سبک سرخی حولی دانه دانه نمازشان بیا کسی نداند نمازشان بیا کسی نداند سلام و صد سلامی ما بنامد شبم که نو به هر دو بر کلام
سرخی حولی دانه دانه سبک سرخی حولی دانه دانه نمازشان بیا کسی نداند نمازشان بیا کسی نداند نمازشان بیا